خسته نباشید. خب آقای بهری، علت این که امروز ما اینجا هستیم، امروز با دوستان اومدیم پارک ملی سیدوا در استان سمنان. سیدوا به معنی سید، خب مشخص شکار و اینها، وا به معنی باد، محلی‌ها به وا میگن باد. اینجا هم خیلی بادخیزه. امروز هم که ما اومدیم خیلی باد میاد، به خاطر این پلمبه بادی رو که میبینید اینجا نصب کردن. پلمبه بادی مکانیزمش به این صورته که یک در واقع پلمبه این وسط داره، از طریق این پرده ها آب رو از چاه پمپ میکنه و میاد داخل یک منبعی، از اون منبع میره داخل آبشخور برای حیات وحش. خب اینجا یه زیستگاه خیلی بکریه، میزبان چندین گونه جانور با ارزش هست. اینجا محیط‌بانا هر روز پلنگ میبینن. قبل از که ما بیاییم گفتن که کنار پاسگاه محیط‌بانیشون پلنگ میبینن. ما یه نیم ساعت دیر رسیدیم، ولی امیدواریم که تو یکی دو روزی که اینجا هستیم پلنگ هم ببینیم. خرس قهوه‌ای داره، کفدار، گربه پالاس داره، سیاهگوش داره یا همون لینکس و قوچومیش یک البرزی و اوریال، یک هیبریدی از البرزی و اوریال، کل‌وبز داره و پرنده‌های مختلفی که ما الان تو راه داشتیم می اومدیم. کپک دیدیم با جوجه هاش، با قرقره شکم سیاه ظاهرا داره و امیدواریم تو این چند روز بتونیم گونه‌های خوبی رو رکورد کنیم. اینم فکر کنم ترقه کوهی بود الان پرید، یا ترقه کبود، ببخشید ترقه کبود بود. سسک ببخشید سحری سینه سرخ و پیشانی سرخ دیدیم. سحر جنگلی، آره همین پیشانی سرخ کوهستانیه و خیلی هم خوش آب و هوا، یعنی هوا میانگین تابستانه، یعنی حد اکثر اونطور که محیط‌بانا میگن 27-8 درجه، یعنی به 30 درجه نمیرسه. شبا هم که خب هولوهاش 10 درجه حد اکثر تا 15 درجه دمای هوا است در تابستان. الان هم فکر میکنم 14 خردادیم، 14 خرداد 1403. دمای هوا الان فکر میکنم دیگه بیشتر از 15 درجه نباشه. جای شما خالی. الان میخواد چیکار کنید این لوله ها رو؟ داخل منبع بندازیم، هفتش بس کنیم، تانکر پر کنیم برای اون جام پناه. آره آب جام پناه. اینجا چاه دیگه، آره؟ چقدر عمقش؟ 8 میلیون میشه. خوب آب شیرینه دیگه.
میشم موضوع آفتابی خود گرم شد خالی بعد کامل اندازه بگیری اضافه‌اش رو ببری چون خاک کمی ساز میشه اگه مثلا 3 مترش رو مثلا فرض کنید اضافه باشه ببرید یا خیلی ساده میشه راحت یه موقع که میخوام پاک کنیم آره دیگه خب اون بالا گرم میشه بیا فرشا تموم شد بیا فرشا گرفت زهر گرزه اون LD50 که در مورد صحبت میشه خب الان من میگم اصلا شما بخواد راحت بشه شدت زهر گرزه 6 مفاجی 13 خطرناک نیست البرزی فکر کنم 20 انگار مثلا 2 تا زنبور نشسته خب آیا نه چش الان میگم مثلا گرزه 6 جعفری 5 مثلا داستان گرزه اینه که گرزهش درشته یه حجم اساسی زهر خالی می‌کنه اونش خطرناکه بعد میزنه هر جا بزنه اون تیکه بافت از بین میبره بافت دیگه خوب نمیشه حالا از گرزه بعد میشه دماوندی 5.5 بعد میشه جعفری 5 بعد میره بنگاروز 5 دهم بنگاروز یه چیزی کبراست سمت جنوب شرق ایران یه 10 برابر جعفری آره ما تو باغمرک افی یه چیز مار کبرای سیاه دیدیم که اون 14 12 برابر افی جعفری خودت یعنی 30 دقیقه زمان نیازه برای اینکه بتونی یه انسان باغ بکشی الان افی گرزه چی چند متر میشه افی گرزه بستگی داره که به اون شدت زهری که خالی میکنه خب شاید مثلا طرف برسه به بیمارستان تو فرداش بمیره مثلا همچین حالت بسته به نوع بدن فرد با خودش رو میده ما آدم داریم زنبور نیش بزنه میمیره حساسیت داره بدن زن آجی آره اینجا چه صحنه‌ای دیدی از حیوانات پلنگ و خرس و تو سال 96 95 با بچه‌ای که بودیم خدای بچه‌های خیلی فعالی بودن اولای کارشون بوده تو اون زمان ما فیلم‌های پلنگ خیلی گرفتیم که اون موقع ما خودم اینستان اینا داشتم میدادم ما فرشاد اسم میذاشتیم از فیلم‌ها رو اسم میذاشت تو اینستا یه روزی با یکی از این سربازا داشتیم میرفتیم پیاده روی گشتی پیاده یه برای شکار دیدیم خیلی بیقراری میکنه تو مسیر میرفت سمت یه درخت دوباره برمیگشت فرار میکرد فهمیدید یه چیزی شد آره بعد ما رو که دید کلا اصلا مسیرش عوض شد و فرار کرد ما رفتیم تو همون مسیری که بره میرفت دیدیم زیر درخت یه چیزی تکون میخوره یه خورده دور بکشیدیم نگاه کردیم یه خیلی سرش میورد بالا نگاه میکرد دوباره میخواد دوباره دیدیم باد جهت مخالف دوباره باد رو بریدیم رفتیم به اون سمت ایستادیم خیلی بهش نزدیک شدیم تمام این صحنه رو دوربین رو دادم به این سربازه واسه ما فیلم گرفت رفتیم تو 30-40 متریش بلند شد اومد سمت ما من بلند شدم بهش گفتم کجا میای برگشت و دوباره رفت سرباز رفتیم اونجا دیدیم که همون میشه رو گرفته بود نصف میشه رو بخاطر اینکه خراب نشد چاره چه داستانی بود زیر خاک کرده بود فقط یه مقدار مثلا از بدنش دیده میشد مثل این موضوع من 2-3 مورد دیده بودم خرس دیگه اصلا دزد شده بود یه روزم تو همین آواشخور رفته بودم تو سوته آب بزنم یه دفعه دیدم یه دور یه درخت عورسی یه دفعه شکارا رو هم کردن اون خرسه حمله کرد یه شکار رو بگیره با این طرفا اون سال خیلی شکار میگیره مثلا پلنگ چی از شکارش یا غذا خوردنش پلنگ دقیقاً دامنه برنده ما بهش میگیم دامنه گردن خدرو با یکی از نیروهای تازه وارد اومده بودم بنده خدا رفت از سازمان ما نشسته بودیم داشتیم قوچومیشا نگاه میکردیم یه دفعه دیدیم یه پلنگ زد به قوچومیشا یکی رو گرفت ما گفتیم بریم نزدیک بشیم بنده خدا همکارمون نذاشت گفتش که نه خطر داره و نرفت
یه روزی دیگه هم تو آواشخور پایین سوته نشسته بودم، یه دونه پلنگ اومد یه قوچی رو زد. اونجا خب خدا رو شکر دوربین داشتم تونستم فیلم بگیرم. از خود شکارش هم فیلم گرفت. جان آره 3-4 ساعت فیلم گرفتم ازش که دیگه دوربینم خاموش شده و خودم دیگه شب شده و رفتم پاسکو. خیلی عالیه. این فیلم‌ها چقدر ارزشمنده. خیلی. یه بارم با آقای کلانی بودیم، با آقای آبتین بولتنی. من پاسکو موندم، اینا اومدن این مسیر. اینا اینجا یه پلنگ دیدن، من تو پاسکو نشسته بودم، 3 تا پلنگ من تو پاسکو دیدم. بعد آقای چلانی گفت بریم، اومدم پاسکو با هم گفتیم بریم سمت منطقه سوته. رفتیم سوته، یه پلنگ اونجا دیدیم. دوباره برگشتیم پاسکو، همونجوری که چراغ کشیدیم دیدیم 3 تا پلنگ دوباره سر آبن. بعد آقای چلانی گفت یه چراغ بزنیم چه خبر. دیدیم اونجا هم یه پلنگ و 2 تا توله اونجا خوابیدن. همه اینا رو چلانی فیلم، ما موقع دوربین نداشتیم. فکر کنم 7-8 تا پلنگ رو ما یه جا دیدیم. رکوردیه آره خیلی خوب. طبیعت همینه دیگه، طبیعت باید تو همیشه آماده باشی. خیلی به خاطر تو صبر نمی‌کنه، اجازه نمیده تو آماده بشی. کمی ناقص بیاد که خیلی چیزا ازش بگیر. مثلا کلا باید آماده واسه همه چیا باشی. یه لحظه است دیگه. من هم معلومه نیست تکرار بشه دیگه. طبیعت دیگه خودش واسه برنامه‌ریزی میکنه. من دیروز به آقا فرشاد میگفتم، گفته بود که من این دیوارا رو یه روزه تمام میکنم. ما اون روز می‌خواستیم بیایم، مسیر رو ماشینم خراب شد. اومدیم اینجا دیگه گفت آقا دیر اومدی و من دیگه کار نمی‌کنم. گفت خبری دیروز گفت من تمامش میکنم. اومد پاسکو بهش گفتم خوب تمام کردی. گفت باد بود و ابر بود. گفتم من که بهت گفتم تو نمیتونی برنامه‌ریزی کنی. کارمون بیابون میخواد بری دیگه، خودت کاره ای نیستی اصلا. همه الان ما نشستیم صدای تیر میاد، باید بریم دیگه. یه بار ما با یکی از همکارا رفته بودیم گشت، دقیقا همین سر کوههای بالا سر سوخه. خب رو باه معمولا این حیوانای گوشتخوار بزرگتر از خودشی که میبینه شروع میکنه به جیغ کشیدن. دقیقا خیلی جالب بودش. همکار ما از یک ور دیگه، ما تازه آمده بودم سر کار، همکار ما از یک ور صدای جیغ میشه، من از یک ور دیگه صدای جیغ کشیدم. آقا بحث شدش که اون میگفت بودش که نه تو اشتباه میکنی، صدای جیغ روباه از این وره. من میگم نه آقا تو اشتباه میکنی، صدای جیغ روباه از این وره. خلاصه ما از همون سمت بالا سر یار سوته به همین سمت عربچه که دوربین کشیدیم، دقیقاً 3 تا پلنگ دیدیم. ما یه ماده با 2 تا توله که هم عکس ازش گرفتیم هم فیلم گرفتیم. بعد رفتیم سمت پاسگاه که اون روبایی که سمت پاسگاه ما جیغ میکشید، دیدیم که دقیقاً سر آبشخور و داخل خود پاسگاه رد پای پلنگ هستش. یعنی هم اون زمان هم اونجا بودش، داخل پاسگاه بود، یه روبا داشت جیغ میکشید، هم عربچه داخل این منطقه این بالا دقیقاً 3 تا پلنگ دیده بود، روبا داشت جیغ میکشید. آره خاطرات خیلی. آره اینا ایشالا با غرزه و آبادی همه شما یه خاطره. انشالله امروز با هم یه خاطره بسازیم. آره ایشالا. چجوری؟